سلام، حالتون چطوره؟ من سارا هستم از کانال سارامون. به کانال خودتون خیلی خوش اومدید. بذارید بریم که ویدیو امروز منتظرمونه. خب امروز بخوایم به اورکا بپردازیم که اصلا چی بودن و چجوری به وجود اومدن و کلا راجع به اورکا یکم اطلاعات به دست بیاریم. فقط مثل همیشه بریم یه تریلر راجع به این اورکای شرور ببینیم، بعدش برگردیم سراغ معرفیشون. اورکا پرتعدادترین دشمن تو رمان تالکینن و دشمنی استاندارد برای همه مردم آزاد سرزمین میانه به حساب میاد. وحشیگری و ترسناک بودن اونا حد و حدودی نمیشناسه. با اینکه اورکا تاریخچه غنی و اهمیت بقیه نژادهای سرزمین میانه رو ندارن، یه سری نکات درباره اونا وجود داره. ریشه اورکا به طور دقیق مشخص نیست، چون تالکین پیش از اینکه بتونه تاریخشون رو به طور کامل توضیح بده درگذشت، ولی یه سری نظریه درباره‌شون وجود داره. نظریه‌ای که بیشتر مخاطبا به اونا باور دارن. اونم اینه که اورکا در ابتدا الفا و یا انسان‌هایی بودن که مورگوت فاسدشون کرد. این محتمل ترین نظریه‌ایه که میتونه به نیت اصلی تالکین نسبت داد، ولی بعیده که همه اورکا انسان‌های فاسد شده باشن، چون اولین اورکا پیش از نخستین انسان‌ها پدیدار شدن. نظریه دیگه‌ای که میگه اورکا حیوانات بیروحی هن که ظاهری انسانگونه دارن و مورگوت بهشون قدرت بخشید. یه نظریه دیگه بیان میکنه که نخستین اورکا مثل باروکا مایه‌های سقوط کرده بودن. در کل هیچ رگ و ریشه دقیقی برای اورکا تعیین نشده، پس این مسئله در نهایت به تفسیر خواننده بستگی داره. اورکا برای اولین بار تو دورانی پدیدار شدن که مورگوت کنترل سرزمین میانه رو بر عهده داشت. تو این دوران اونا علیه الفا و والارها جنگیدن. با اینکه مورگوت تو جنگ شکست خورد و به اسارت گرفته شد، ولی بعضی از اورکا موفق شدن در حالی که منتظر بازگشت اربابشون بودن پنهان بشن و تولید مثل کنن. پس از بازگشت مورگوت و تو طول عصر اول صدها هزار اورک برای جنگیدن زاده شدن و هسته اصلی ارتش‌های مورگوت رو تشکیل دادن. در جنگ خشم تو پایان عصر اول تقریبا همه اورکا کشته شدن، ولی بعضی از اونا موفق شدن به سمت شرق فرار کنن. کلاً در حال فرار بودن، نگران نباشید.
داشتم میگفتم تو عرصه دوم وقتی سارون دوباره پریدار شد و موردو رو تصاحب کرد، شروع به جمع‌آوری و پرورش ارتش اورک‌های مخصوص به خودش کرد. در ابتدا این اورک‌ها زیاد تو مبارزه شرکت نداشتن، چون سارون از راه ساختن حلقه‌های قدرت راه‌های زیرکانه تری رو برای کنترل کردن سرزمین میانه تو ذهن داشت. در نهایت سارون چهره واقعی خودشو به دشمناش نشون داد و مثل مورگوت از اورک‌ها به عنوان هسته اصلی قدرت ارتشش استفاده کرد. ولی با وجود قدرت سارون و اورک‌های پرتعدادی که اون در اختیار داشت، الف‌ها و اهالی نومنور موفق شدن اونا رو شکست بدن. گروهی از اورک‌ها که پس از جنگ خشم مستقل شده بودن به کوههای مئالود مهاجرت کرده بودن و تو اونجا به مردمی که تو نزدیکیشون بودن حمله میکردن. از این مردم میشه به دورف‌های موریا، رنجرهای شمالی و حتی هابیت‌های شایر اشاره کرد. ولی گروهی از هابیت‌ها به رهبری باندوبراستوک موفق شدن جلوشونو بگیرن. در ادامه اورک‌های کوههای مئالود به رهبری آزوک پدر بزرگ تورین اوکنشیلو کشتن و به این ترتیب اولین جنگ بین دورف‌ها و اورک‌ها آغاز شد. با اینکه تو جریان این جنگ اورک‌های کوههای مئالود تقریبا نابود شدن، ولی بعضی از اونا باقی موندن و سالها بعد با تورین و همراهاش درگیر شدن. تو جریان فرارشون تورین و همراهاش موفق شدن رهبر اورک‌ها رو بکشن و اورک‌ها برای انتقام اونا رو تعقیب کردن. این اتفاق منجر به وقوع نبرد 5 ارتش تو نزدیکی اربور شد. تو این نبرد این اورک‌ها به اورک‌های اهل کوههای بزرگ و همچنین تعدادی وارگ و خفاش‌های عظیم الجثه ملحق شدند تا با گروهی از الف‌ها، انسان‌ها و دورف‌ها بجنگند. اورک‌ها تو این نبرد شکست خوردن و 3/4 جمعیتشون از بین رفت. برای همین کوههای مهالود برای سالیان دراز از شر اورک‌ها خلاص شدند. ولی وقتی سالها بعد تعدادی دور سعی کردن موریا رو دوباره پس بگیرن، اورک‌ها به اونا شبیخون زدن و اونا رو نابود کردن. وقتی بعد از سقوط نومنور سارون دوباره به سرزمین میانه برگشت، بیشتر نیروهاشو اورک‌ها تشکیل میدادن، ولی اونا دوباره تو جنگ آخرین اتحاد شکست خوردن. گروهی از اورک‌های کوههای مهالود به ایسیلدور شبیخون زدن. وقتی ایسیلدور در حالی که حلقه یگانه رو نگه داشته بود کشتن. برای همین حلقه زیر یه رودخونه افتاد و برای سالها همونجا موند. تو عرصه سوم پادشاه جادوگر آنگمار، رئیس نازگولا، سارون و سارومان اورک‌ها رو پرورش دادن و ازشون استفاده کردن. سارومان موفق شده بود نژاد جدیدی از اورک‌ها رو به اسم اوروک‌های پرورش بده. احتمالاً روش اون تولید مثل ترکیبی از انسان با اورک بود. اوروک‌ها قوی‌تر، سریع‌تر و درشت‌تر از اورک‌های معمولی بودن و تو نبرد هلمز دیپ نیروهای اصلی بودن. تو جریان جنگ حلقه اورک‌ها تو نبردهای زیادی شرکت داشتن و با اینکه سارون نهایتاً تو جنگ شکست خورد، ولی به طور دقیق مشخص نیست که چه تعداد از اورک‌ها تو عصر 4 زنده موندن. اطلاعات موجود از تاریخچه اونا تو عصر 4 خیلی کمه و تنها حدسی که میشه زد اینه که تو موریا شکست خوردن، چون دورفا در نهایت اونجا رو پس گرفتن. از لحاظ فیزیکی اورک‌ها با هم ظاهر متفاوتی داشتن، ولی بیشترشون بازوهای دراز و دندونایی با نیش بلند داشتن. بعضی از اونا پوست سیاه داشتن و بعضی هم پاهای کوتاه و کج. با این حال قد همشون از قد انسان معمولی کوتاه‌تر بود و حتی بعضیاشون هم قد هابیتا بودن. طول عمر اورک‌ها مشخص نیست، ولی بعضی اورک‌ها حداقل 150 سال عمر میکنن.
اگه اورکا واقعا الفای فاسد شده باشن، این امکان وجود داره که بعضی از اونا هم مثل الفا عمر جاودان داشته باشن، ولی این نظریه اثبات نشده و این به نظرم عجیبه که چرا تالکین درباره‌شون که چجوری به وجود اومدن نگفته. لازم به ذکره که در آثار تالکین هر از گاهی اسم گابلین به کار رفته، ولی تو دنیای سرزمین میانه اورکا و گابلین ها عملا یه گونه هستن. تو رمان هابیت با اسم گابلین مورد اشاره قرار گرفتن. اورکا خیلی جنگ طلب بودن و به استفاده از اسلحه‌های زهرآلود و همچنین هم نوخاری گرایش داشتن. اورکا از خودشون زبانی ندارن و به جاش از ترکیبی از زبانهای مختلف استفاده میکنن. ولی تو عصر سوم ساورون زبانی به اسم گفتار سیاهو ابداع کرد تا خدمتگزاراشو از لحاظ زبانی با هم متحد کنه. این گفتار خیلی بین اورکا جا نیافتاد، ولی اونا عبارات مختلفی رو از اون قرض گرفتن. شاید به نظر برسه که اورکا سربازای یک بار مصرف بودن که به خاطر وحشیگری و خونخواهی ذاتیشون تو جنگ ها مورد استفاده قرار می گرفتن. ولی تالکین اونا رو به خودی خود پلید در نظر نگرفته بود و اونا رو ابزاری برای مورگوت و ساورون حساب میکرد. اگه اونا الفا و انسانهای فاسد شده باشن، تغییر عمیق شخصیت اولیه‌شون و از بین رفتن ارادهشون منطقی به نظر میرسه، با اینکه تو آثار تالکین هیچ اورکی وجود نداره که بشه اونو خوب در نظر گرفت. خب نظرتون درباره اورکا چیه؟ فکر میکنید چجوری به وجود اومدن؟ نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. دوستتون دارم. خداحافظ.